به اون دوره‌ای که اروپایی‌ها راه افتادن برن دنیا رو بشناسن میگن عصر اکتشاف، Age of Exploration یا Age of Discovery. یه دوره 2 قرنی حدوداً که اسمش خیلی علمیه ولی خودش توش که نگاه کنی خیلی همچین علمی نیست، بیشتر یک فعالیت سیاسی نظامیه و در ظاهر در واقع رقابتی گسترده است بین چند تا کشور اروپای غربی برای تجارت، برای کنترل تجارت جهانی. دوره‌ای که خیلی مهمه به خاطر اینکه دنیا رو وارد دوره استعمار کرد، نظم دنیا رو برای چند قرن بعدش عوض کرد، نظم جدیدی درست کرد. میخوایم تو این ویدیو بریم این دوره رو مرور کنیم، بریم ببینیم داستان عصر اکتشاف رو در 7 پرده. مهمترین اتفاق این عصر اکتشاف اینه که غربی‌ها راه جدیدی پیدا میکنن به شرق. تجارت دنیا، تجارت بین شرق و غرب قبلش 15 قرن عمدتاً از طریق راه‌های ابریشم بود. افتان و خیزان یه وقتایی بهتر یه وقتایی بدتر قبلا تعریف کردیم. تجارت تو این مسیر بود، جاده‌ای بود که مهمش چی بود؟ از شرق شروع شده بود، از سمت چین شروع شده بود، آمده بود به غرب. این دوره عصر اکتشاف برعکسه. در پایان سده‌های میانه این غربه که راه میفته، راه تازه‌ای پیدا کنه به سمت شرق. اروپای رنسانسی دوره جنگ‌های صلیبی آشناتر شده با شرق، میخواد خودشون رو برسونه به شرق، منتها این بار نه از دل خشکی، به خاطر اینکه راه خشکی بسته شده، راه ابریشم دیگه درست کار نمیکنه. بر همین اینا دنبال راه جدیدن، میخوان برن از دریا برن. چرا راه زمینی بسته شده؟ چرا راه ابریشم دیگه جواب نمیده، کار نمیکنه؟ چون بیزانس سقوط کرده. یعنی دیگه حلقه آخر از بین رفتن اون این بود که بیزانس که اون وسط بود فرو ریخت و عثمانی اومد قسطنطنیه رو هم گرفت و دیگه اون وسط بسته شد. این شد که اروپایی‌ها رفتن دنبال راه جدید. این تلاش غربی ها، اروپای غربی برای ساختن راه جدید به شرق، اینو بهش میگیم عصر اکتشاف. تلاشی که پشتش کنجکاوی هست، طمع هست، قدرت طلبی هست، ترس هست و یه رازی هم توش هست. یعنی یه سوال خیلی مهم توش هست که چرا غربی ها بودن که این راهو باز کردن؟ چرا مثلا چینی ها نشدن اونایی که راه بیفتن بیان به کشف دنیا و باز کردن راه های دریایی به اروپا یا آفریقا؟ اونم چین قدرتمند امپراتوری مینگ که هم قوی بود، هم پول داشت، هم تو دریا حرفای زیادی برای گفتن داشت. همه امپراتوری‌های مختلف چین اینطوری نبودن، ولی امپراتوری مینگ در دریا حرف داشت برای گفتن. ولی چین نکرد این کارو. چینی که زودتر امکانش رو داشت، خیلی زود قبل از اینکه اروپایی‌ها شروع کنن به ماجراجویی یا تقریبا همزمان با اون، چینی‌ها تصمیم گرفتن بساطشون رو از دریا جمع کنن. ناوگان دریا سالارشون ژنگ‌ه رو بازنشسته کردن و اصلا رفتن تو سیاست انزوا. چرا این اتفاق افتاد؟ درباره این آقای ژنگ‌ه، این دریا سالار چینی که ممکنه نسب ایرانی داره، حالا توضیح میدم آخر ویدیو، نسب ایرانی داره و خیلی هم جالبه و اصلا بعضیا میگن سندباد بحری منبع الهام داستانش همین بوده. درباره ایشون هم آخر ویدیو صحبت میکنیم، خیلی جالبه. ولی سوال مهمیه که چرا برخلاف دوره باستان این بار راه از غرب شروع شد و نه از شرق؟ حالا ایران صفوی و هند گورکانی و اینا اصلا نیروی دریایی نداشتن. عثمانی هم اونقدی اون موقع اولش دسترسی به دریا نداشت. هسته اصلی امپراتوریش مردمان دریا نبودن. ولی چینی‌ها که بودن، چینی‌ها که میتونستن، چرا نشدن؟ این رو هم سعی میکنیم دربارش فکر کنیم تا آخر ویدیو، ولی قدم به قدم. اول بریم سراغ پرده اول، اون جایی که داستان شروع شد، داستان عصر اکتشاف شروع شد، ساحل غربی اروپا، پرتغال.
شروع قصه اینجاست، ساحل غربی پرتغال. رو نقشه امروز دنیا که ما نگاه میکنیم اینجا میشه، جایی میشه اون وسط و غرب اروپا. و چون نقشه دنیا رو الان نگاه میکنیم همچین جای خیلی مهمی هم به نظر نمیرسه پرتغال دیگه. ولی یادمون باشه 500 سال پیش نقشه دنیا این شکلی نبود. یعنی زمین حالا همین شکلی بود ولی اینا که نمیدونستن این شکلیه، که اینا دنیا رو اینطوری نمیدیدن، دنیا رو اینطوری میدیدن. نقشه ای که داشت، یکی از نقشه هایی که داشتن، چون خود نقشه هاشون هم متفاوت بود، یکی از نقشه هایی که داشتن این شکلی بود. حالا اگه با دیدن این گیج شدین باید بچرخونیمش، اینو بچرخونیمش بعد بذاریمش کنار این نمای نقشه زمین، یه خورده راحت تر میشه فهمید که چی به چیه. اینطوری میدیدن دنیا رو. پرتغالیا وای میسادن لب دریا، رو به اقیانوس اطلس، رو به لبه ته دنیا، نگاه موجا میکردن، میگفتن که ما اگه نمیشه از اینجا برسیم اونور دنیا، مگه میشه؟ ولی اگه بشه چی میشه؟ اگه ما بزنیم به آب، بریم از این طرف بی مزاحم برسیم اونور زمین، نه این وسط این مسلمونا رو ببینیم، نه عثمانی ببینیم، نه ایران ببینیم، نه هند، هیچی نبینیم، نه آسیای میانه ببینیم، صاف بریم خودمون رو برسونیم به چین، برسیم به هند، برسیم به شرق، بریم از اونجا فلفل بیاریم، دارچین بیاریم، میخک بیاریم. یه افسانه هایی بود که آره اونور آبهای پادشاه مسیحی هست نشسته رو گنج طلا و نقره، بریم یه چیزی بکنیم، دو را بریم بیایم بارمون رو بستیم. فکرای اینطوری، حالا انگیزه های دینی و اینا هم داشتن، بریم دین خدا رو پخش کنیم، بریم امپراتوری بزرگ کنیم، همه اینا هم بود. ولی اصل داستان تا همه اینایی که من گفتم کشف نیست. این نیست که بریم اکتشاف کنیم، اکتشاف علمی کنیم، دنیا رو کشف کنیم. یعنی که بریم مسلط بشیم، تسخیر کنیم، که این خیلی هم هماهنگ با بنیانهای تفکر مدرن که توش انسان مرکز، انسان باید مسلط بشه، باید غلبه کنه، تسخیر کنه، رام کنه طبیعت رو. بستر فکریش اینه. حالا بقیه بسترهای تکنولوژی و فنی و ایناش هم میگیم، بستر نظامی سیاسیش هم میگیم و این اتفاق میفته. بعد من همیشه خونده بودم که آره پرتغالیا با کشتی زدن به دریا و اینا، ولی درست فکر نکرده بودم که این یعنی چی. این موجا رو ببینی، پرتغال همین امروز یه جاهایی داره که مردم از همه جای دنیا میان اینجا موج میگیرن، میان موج سواری میکنن. موجم نه این تپه های ریز گوگولی کفی نرمی که مثلا از این موجا، نه، از این موجا یک دیوار بزرگی که میقره و میاد جلو و میکوبه میره، یعنی 10 متر 20 متر 25 متر قد یه ساختمون 5-6 طبقه موجه، 5-6 طبقه. اون وقت فکر کن یه همچین موجی رو 500 سال پیش هم میدیدن دیگه، میدیدن. ولی یه آدمایی در پرتغال اینو میدیدن، میگفتن که نه حله، بریم، این موج هست ولی این موج میخوابه و اینا و میریم اون وسط ها مثلا بهتره، میریم. کی 1415 100 سال مونده که شاه اسماعیل صفوی بیاد. در ایران تیموریانه، ماشین چاپ هنوز نیست در اروپا، رنسانس نشده هنوز اونطوری. اون موقع پرتغالی‌ها با یه همچین قایقایی، کشتیایی زدن به دل چنین دریای ناشناخته‌ای و چیزی رو شروع کردن که ما الان بهش میگیم عصر اکتشاف. در چشم ما الان که از ته بهش نگاه میکنیم این شروع عصر اکتشافه، ولی این به خاطر اینه که ما این دید پسنگر تاریخی رو داریم. اون موقع که نمیگفتن بریم عصر اکتشاف رو شروع کنیم، که اوایل قرن 15 یک کشور کوچیکی بودن اینا، کشور فقیری بودن نسبتاً، ولی خیلی بلند پروازی داشتن بعضیاشون و گفتن اگه راه خشکی ناامنه بریم از دریا راهی پیدا کنیم، بریم مسلمانای عثمانی رو که شرق مدیترانه رو گرفتن دور بزنیم و بریم به شرق. اولش اینو نگفتن ولی حالا کم کم به اینجا رسیدن. ولی چرا پرتغالیا بودن که شروع کردن؟ یه ور داستان خب طبعا جغرافیاشونه. پرتغال این موقعیت ناب رو داشت که هم یه جورایی مدیترانه‌ای بود و هم آتلانتیکی بود. واسه همینم
نقطه شروع طبیعی بود برای همچین حرکتی. از یه نظر شبیه انگلیسه که موقعیتش رو به آتلانتیک و اینا، ولی مثلا این مزیت رو داره نسبت به انگلیس که وسط جنگ‌های 100 ساله با فرانسه نیست. کشور کوچیکی، کشور فقیری، کشور نسبتاً کم جمعیتیه و توش یه شاهزاده خیلی بلند پروازی میاد که اسمش رو تاریخ به نام هنری دریانورد ثبت میکنه، هنری د نویگیتور. که چیزی که من شنیده بودم دربارش این بود که آره خیلی ویژنری بود و خیلی دوراندیش و آینده نگر بود و دنبال قدرت و ثروت و سرزمین و اینا بود و دنبال این بود همش که پول جور کنه، کشتی بفرسته به دریاها. خودش نمیرفت، بدون اینکه بره دریا اسمش شد دریانورد، مون تو تاریخ. ولی پشتیبان و اسپانسر بود و امکانات میداد از این چیزها. اینا رو شنیده بودم. چیزی که نمیدونستم این بود که چقدر داستان واسه اینا مذهبی دینی بوده اون موقع. اصلا اینو همین هنری مأموریت الهی میدیده که ما باید بریم مسیحیت رو گسترش بدیم، بریم این تجارت با شرق رو از دست مسلمونا در بیاریم، بریم بزنیم این کفار و غیر مسیحی ها رو اینا همه رو تیرتپر کنیم. حکم گرفته بود از پاپ که آره شما هر جا رو گرفتین مال خودتون، غیر مسیحی هر چی گرفتین برده شما باشه. هنری دریانورد البته مال همون اول داستانه، قدم‌های اول و اون گرفتن اون پایین سیوتا فکر کنم میگن سیوتا، جاهای مثل جبل الطارق و این جاها رو از عرب‌ها گرفتن و بعد که گرفتن پرتغالیا چششون بازتر شد به تجارت. یعنی رفتن اونجا دیدن چه کاروان‌های تجاری در شمال آفریقا میره میاد، چه ثروتی چه رونقی، اصلا خبر از این نداشتن. تا اون موقع تو اروپا یه جاهایی بود که تجارت دریایی مثلا خیلی رواج داشت و خوب بود. همون موقع دولت شهرهای ایتالیایی هستن، جنوا و ونیز و اینا دارن در مدیترانه تجارت میکنن. استانبول شاید دیده باشین این برج گالاتا رو، برج گالاتای استانبول رو جنوایی‌ها ساختن در محله خودشون در استانبول قسطنطنیه اون موقع. نشون به اون نشون که چقدر اینا تجارت میکردن، میرفتن میومدن، انقدری که اونجا محله داشتن. همون موقع در شمال اروپا در دریای بالتیک کشتی‌های لیگ هانسیاتیک لیگ داشتن میرفتن از نووگورود در روسیه امروز تا شمال آلمان روشتوک و هامبورگ و برمن و از این طرف تا برگن و برو تا لندن اینا میرفتن میومدن. داستان اینا رو قبلا گفتیم. اینا تجارت دریایی میکردن ولی اینا همه توی قاره بودن. کسی خیلی اون طرفی نگاه نمیکرد، به سمت غرب نمیزد به دریا برای تجارت تا پرتغالیا شروع کردن یکی دوتا پیروزی اولیه هم به دست آوردن، چششون به تجارت باز شد، دیدن اگر ما روی این کارهای دریایی سرمایه گذاری کنیم شاید بتونیم به جایی برسیم. مخصوصا یه کاری که کردن رو تکنولوژی سرمایه گذاری کردن. از نظر فنی برای همچین سفرهایی 3 چیز اصلی لازم بود. یکی نقشه، که نقشه دنیا اینطوری نبود که یه نقشه باشه همه داشته باشن، یه خورده نقشه‌های مختلف بود و اینا دربارش میگن. یکی جهتیابی، شما باید بتونی جهتیابی خوب بکنی تو دریا، و یکی هم این که کشتی، اصلا خود کشتی سازی رو باید فناوریشو داشته باشی، کشتی خوب بسازی، بتونی کشتی بهتر بسازی. یه مدرسه همین آقای هنری دریانورد راه انداخت در لیسبون، در ساگرس اون موقع. اونجا یه سری مهندس و دریانورد و نقشه‌کش و دانشمند و ریاضیدان و هندسه‌دان و اینا رو جمع کردن، شروع کردن رو هر ستای اینا کار کردن. اون دوره‌ای که اروپایی‌ها دارن برمیگردن به میراث یونان باستان دوباره دیگه بعد از چند قرن، رفتن نقشه‌های بطلمیوس رو پیدا کردن. رنسانس میدونیم تولد دوباره خیلی چیزا بود، تولد دوباره علم جغرافیا هم بود. از دوره یونان باستان جغرافیای بطلمیوس رو پیدا کردن، مال قرن 1 بعد از میلاد در اسکندریه مصر. اینو تازه اون موقع ترجمه کردن لاتین، شروع کردن خوندن. کم کم اصلا نگاهشون به نقشه و به دنیا عوض شد، به خاطر اینکه اون موقع چند قرن بود اینا نقشه دنیا رو بر اساس کتاب مقدس میکشیدن. اورشلیم رو میذاشتن اون وسط، نقشه هاشون هم اینطوری بود شرق بالا بود، تو خورشید اون جایی که خورشید طلوع میکنن میذاشتن بالای نقشه، اورشلیم هم وسط، برشم یه تصوری از دنیا داشتن بر اساس اون چیزهایی که توی کتاب مقدس میخوندن. بعد دیدن جغرافیای بطلمیوس یه جور دیگه است.
طول و عرض جغرافیایی داره، سیستم داره، بعد شمال و جنوبش هم اینطوری راحت تر فهمیده میشه. نقشه هاشون خیلی هنوز ناقص بود، هنوز از این طرف دنیا خبر نداشتن، خیلی چیزا رو نمیدونستن که اصلا هست. ولی یه چیزی بگم، ولی اینطوری نبود که ندونن زمین گرده، میدونستن زمین گرده، زمین رو همیشه میدونستن تقریبا گرده، خیلی وقته که میدونن گرده. همیشه هم یه آدمایی بودن که فکر میکردن تخته، ولی درست نیست که فکر کنیم مثلا تا زمان گالیله فکر میکردن فلان، اینطوری نیست. زمین رو میدونستن گرده، گلوبه، فکر میکردن که گلوبه دیگه، ولی نقشهشون نقشه دقیقی نبود. ولی خب یه مسیر تازه‌ای رو شروع کردن. تو همون مدرسه‌ای که در لیسبون بود شروع کردن این چیزها رو خوندن، این نقشه‌ها رو خوندن، کتاب‌ها رو خوندن. استرلاب رو از عرب‌های شمال آفریقا و اسپانیا یاد گرفتن، چون این استرلاب داشتن، شروع کردن با استرلاب کار کردن و بعد اینو یه کاریش کردن که بشه بردش دریا، سازگارش کردن برای اینکه بذاری تو قایق دستت بگیری ببری دریا، اونجا بتونی موقعیت ستاره ها رو بخونی، راهو پیدا کنی. استرلابو بعضی‌ها میگن معرب شده ستاره یاب بوده، مثلا شاید جام جم همین استرلاب بوده، جام جهان بین همین استرلاب بوده شاید. خلاصه شروع کردن با این فناوری‌ها و بعد یه قایقایی طراحی کردن، یه قایقایی ساختن که بتونی مخالف جهت بادم باهاش بری و بعد راه افتادن زدن به آب. بعد هی میرفتن سفر، یه سری از این محققا و نقشه‌کشا و اینا رو میبردن، اطلاعات و تجربه‌های جدید میگرفتن، برمیگشتن مدرسه، هم مدارکشون رو به روز میکردن، هم ابزاراشون رو بهتر میکردن، هم نقشه‌هاشون رو دقیق‌تر میکردن، دوباره میرفتن بیرون. هی این سفرها رو رفتن کم کم حرکت پرتغالی‌ها شروع شد در ساحل غربی آفریقا به سمت پایین. از اینجا آمدن سیوتا، بعد از اینجا شروع کردن در ساحل غربی آفریقا رو گرفتن و رفتن پایین. هر سفری که میرفتن یه خورده میرفتن جلوتر، یه نمه میرفتن پایینتر و اینطوری در غرب آفریقا جای پا درست میکردن برای پرتغال اونور آبها. پرچم پرتغال رو داشتن میکوبیدن، گسترش داشتن میدادن، حوزه نفوذ امپراتور پرتغال، شاه پرتغال رو فراتر از مرزهای خودش. و این کار رو با اجازه پاپ میکردن. نه فقط اجازه پاپ، اصلا از پاپ یه فرمانی گرفتن، گفتش که از فلانجا به بعد دیگه هیچ مسیحی دیگری حق نداره بره تجارت کنه، فقط پرتغالی‌های گلم، فقط اینا برن. یعنی ساحل آفریقا رو انحصاری اختصاصی داد به پرتغالی‌ها، تمام اکتشافاتشو. و این خب بقیه دولت‌های مسیحی اروپا رو در واقع گفتش که شما دیگه اینجا نرین. من میدونستم که این چیزی که امروز اسمش شیک شده عصر اکتشاف و فکر میکنی مکتشفین کنجکاو میرفتن و اینا، مثلا انگیزش خب کشورگشایی بوده، منابع بوده اینا، ولی واقعا این بخش ایدئولوژیکشو خیلی کم میدونستم. اینو توی تحقیقات این ویدیو فهمیدم. ولی حالا با این زمینه دینی، با انگیزه تجاری، با توانایی فنی، پرتغال کوچیکی که البته دولت متمرکزی داشت مثل ایتالیا و فرانسه و آلمان و اینا تیکه تیکه نبود، مثل فرانسه و انگلیس در حال جنگ هم نبود، نه داخلی گرفتاری داشت نه اونطوری با همدیگه در حال جنگ بودن، تونست تصمیمای بزرگ بگیره، پول بذاره و ظرف 8 دهه اینا رفتن جلوتر، کشتی‌های سبکتر، قطب نماهای بهتر، نقشه‌های دقیق‌تر، تا اینکه دیگه نزدیک 1500 واسکو دا گاما جنوب آفریقا رو دور زد از دماغه امیدنیک، رفت خودش رو رسون به هند. این خیلی نقطه مهمیه، به خاطر اینکه اینجا معلوم شد که اون اقیانوس هند بسته نیست اینطوری که در دوره باستان فکر می‌کردن. از این ور از اطلس بهش راه داره، آفریقا رو تا پایینش اگه بری میتونی دور بزنی بری اونجا. و بعد از اینکه این کاشفان اولی اومدن و راهو باز کردن، حالا پرتغالی‌های دیگه آمدن روی اکتشافات واسکو دا گاما سوار شدن، قدرت ژئواکونومیک پرتغال رو درست کردن. دیگه این دوره‌ای که پرتغالیا میان هرمز رو میگیرن، میان قشم رو میگیرن، گوا رو میگیرن، در شرق آفریقا زنگبار رو میگیرن، اون پایین عدن رو میگیرن و اینطوری پرتغال شروع میکنه خیلی دورتر از مرزهای خودش کار کردن. یه نکته خیلی جالب اینجا هست، فکر کنیم بهش، چرا این ایده اصلا به ذهن پرتغالیا میاد که این کار رو بکنن؟ چی داره پرتغال؟ برای چی میشه؟ یه توضیحاتی دادم، ولی قدم اولش چی بود؟ نکته اولش چی بود؟ جغرافیا بود.
این جغرافیاست که این پالس رو به فرمان روا میده. با فهمیدن این جغرافیاست که فرمان روا میتونه بشینه خیال کنه، تصور کنه، یه ایده هایی رو پرورش بده. من یه دفعه دیگه هم گفتم تو این سالهای اخیر خیلی علاقه من و توجهم به جغرافیا بیشتر شد، چون فهمیدم جغرافیا فقط کوه و دره و تپه و رودخونه و اینا نیست. این کوه و تپه و دره و رودخونه اینا ایمیجینیشن ایجاد میکنه، تصور ایجاد میکنه. یکی که با اینها آشناست میگه خب پس اینا امکانات منه و اینا نقاط آسیب پذیر منه و البته که اینا امکانات منه. با این امکانات من چنان کارهایی رو میتونم بکنم، مواظب چنین چیزایی باید باشم. نگاه ژئوپلیتیک از اینجا میاد. ژئوپلیتیک، اون ژئوی اول ژئوپلیتیک، از اینجا معلوم میشه که چرا جغرافیا چیز خیلی خیلی جالبیه. برعکس اون چیزی که توی مدرسه بود و اصلا جغرافی برای من چیز جالبی نبود، اصلا نبود و الان خیلی برعکس خیلی زیاد برام چیز جالبی شده. پرتغالیا خلاصه اینطوری اولین ملت اروپای غربی میشن که میزنن به اقیانوس اطلس. منتها اینا اولیان و اینجا از اونجاهای تاریخی که میبینیم اینکه اولی باشی موفقیتت رو در دراز مدت تضمین نمیکنه. بله پرتغالیا تا خیلی جاها اومدن، همین الان رد پای پرتغالیا تو کل این مسیر هست، از جزیره کیپ ورده تا سنگال تا سواحل غربی آفریقا تا دماغه امیدنیک آفریقای جنوبی تا خلیج فارس، جزیره کیش تا هند تا اندونزی، همه جا هست. ولی از همه این فتوحات و شکوه پرتغال چند قرن بعد چیزی نمیمونه، بر خود پرتغال چیزی نمیمونه. یعنی اولی بودن همیشه تضمین در دراز مدت برنده بودن نیست. بریم سراغ بازیگرای دیگه ببینیم که شاید بقیهشون کیان، اونایی که در دراز مدت برنده تر شدن اونا کیا بودن. پرده دوم بریم سراغ اسپانیا. وقتی که پرتغالیا زدن به دریا، اسپانیا هنوز متحد نیست. اواخر قرن 15 کمی قبل از برآمدن صفویه دو تا اصلا پادشاهی مختلف داره، ملکه کاستیا و پادشاه آراگون. اینا با هم ازدواج میکنن. این باعث میشه که دو تا امپراتوری با هم متحد بشن، دو تا پادشاهی با هم متحد بشن، بشه یه چیزی که بهش میگیم اسپانیا. اسپانیایی که حالا تازه مسلمونا رو داره بیرون میکنه یا بیرون کرده از اندلس، کنترل همه اینجا رو داره میگیره دست خودش. راهش هم به شرق بسته است، با کوههای پیرنی به فرانسه مرز خیلی سفتی داره، قبلا صحبتشو کردیم. از بقیه اروپا تقریبا جداست. جایی که راه داره بتونه بره تجارت بکنه، بتونه بره بیرون، اقیانوس اطلسه. به سمت اقیانوس اطلس هم به سمت جنوب و غرب آفریقا رو که خب پرتغالیا رفتن، پاپ گفته پرتغالیا برن بقیه نرن. اینی که اسپانیایی‌ها به رهبری یک آدم معروفی به نام کریستوف کلمب راه میافتند به سمت غرب، ولی به سمت غرب دیگه، واقعا مستقیم صاف به سمت غرب، با هدف رسیدن به هند. کریستوف کلمب چه داستانش؟ کریستوف کلمب اصلا اسپانیایی نیست، به زبان امروز ایتالیایی، از جنواست. یه مقدار مطالعات نقشه و جغرافیایی اینا کرده، یه ایده تازه داره. میگه ما اگه مستقیم بگیریم بریم به سمت غرب میرسیم به هند. ایدهشو برمی داره میره پیش پرتغالیا، میگه آقا این زمین گرده و اینا و ما به جای اینکه بخوایم از کنار آفریقا بریم پایین دور بزنیم تا برسیم به هند، ما همینو بگیریم صاف بریم میرسیم. پرتغالیا خب تا اون موقع دیگه تجربه‌ای دارن و چند دهه است که خودشون دارن کار میکنن و علم دارن و اینا، این ایده رو خریدارش نیستن. میگن آقا راه هند از همین پایین آفریقاست، ما همینو میگیریم میریم. خیلی تو کتشون نمیره یکی مثلا با ایده جدید بیاد. ریسک هم نداره، چه ریسکی بکنیم، ما داریم همین مسیر رو میریم دیگه، میریم میرسیم. دل ندادن، خیلی به کریستوف کلمب دل ندادن، راه رو خودشون رفتن و خب چند سال بعدش هم به هند رسیدن. کریستوف کلمب این طرح خودش رو برداشت، رفت سراغ اون پادشاهی تازه متحد شده اسپانیا. گفتش که آقا پرتغالیا دارن از این ور میرسن به هند، شما هم که اون پایین نمیتونین برین، اجازه انحصاری دارن، شما این طرح منو نگاه کن، مستقیم اگه اینجا بریم میرسیم به هند. اینا هم گفتن که خب چرا که نه. در یه وضعیتی بودن که داشتن مسلمونا رو بیرون میکردن، همه رو مسیحی میکردن به زور، مسلمون و یهودی و اینا رو در شبه جزیره همه رو مسیحی میکردن. شعارشون God Gold Glory بود،
یعنی طلا لازم داشتن، خدا و افتخار و طلا. بعد جنگاشون هم داشت با این مسلمان‌ها تموم میشد، جنگاوران بیکار میشدن، دنبال ماجراجویی تازه بودن و این شد ماجراجویی تازه شون. همون سالی که قرناطه گرانادای اسپانیا سقوط کرد، آخرین پادشاهی مسلمان‌ها از اسپانیا جمع شد، 3 فروند کشتی از اسپانیا راه افتاد با کریستوف کلمب به سمت غرب که صاف بریم مستقیم برسیم به هند. رفتن و بعد از چند هفته هم رسیدن به خشکی. گفتن خب دیگه رسیدیم هند. بعد دنبال طلا رفته بودن دیگه، دنبال طلا رفتن، اصل کار دنبال طلا رفته بودن. ولی اون جایی که رسیدن طلای خاصی خیلی پیدا نکردن، ولی خب سری بومیا رو دیدن و گفتن اینجا که هند، پس اینا هم هندی هن دیگه، اینا ایندیانز هن. که ما البته الان میدونیم این جایی که ایشون رسیده بود اصلا هند نبود، باهاما بود. اونایی هم که اصرار داشت که اینا ایندیان هستن، هندی هستن، اینا هندی نبودن، اینا بومیای اونجا بودن. منتها خب ما بعد از 500 سال همچنان اصرار داریم بعضی وقتا به اونا بگیم ایندیان. کریستوف کلمب یه جای کارش درست بود، یه جای کارش غلط بود. ایدهش درست بود که مستقیم اگر بری میرسی به شرق آسیا، ولی راهو خیلی دست پایین گرفته بود، خیلی برآوردش خیلی خطای زیادی داشت. برای همین خب به هند که نرسیده بود، رسیده بود به آمریکا، ولی خودش نفهمید رو. خودش مرد چند سال بعد در حالی که همچنان فکر می‌کرد اینجایی که رسیده هند. 10 سالی طول کشید تا اینا کم کم فهمیدن که اصلا اینجایی که ما هستیم آسیا نیست، به یه قاره جدید رسیدیم بین اروپا و آسیا که ما اصلا نمیدونستیم وجود داره. الان هم که رسیدیم نمیدونیم چقدر بزرگه، نمیدونیم چه شکلیه، ولی خب اینطوری پای اسپانیایی‌ها باز میشه به این دنیای جدید که البته خب خیلی زود میفهمن جدید نیست، چیز تازه‌ای کشف نشده. اینجا آدمایی بودن زندگی میکردن، تمدن داشتن، میرسن یه جاهایی میبینن شهر دارن، پل دارن بین خشکی‌هاشون، کانال دارن، آب دارن، سد دارن، فاضلاب دارن. پایتخت آزتکا اون موقع از لندن، اون موقع جمعیتش بیشتر، بازار داره، کشاورزی داره، صنعتگر داره، ماهیگیری داره، آخوند داره، سرباز داره، یه سلسله مراتب اجتماعی داره، نظم داره، مالیات داره. یعنی اینطوری نیست که بگی رفتن یه سری چادرنشین رسیدن، اینطوری نبود. ولی اون چیزی که اینا میخواستن رو نداشتن. اون اوائل اینا نه به طلا و نقره رسیدن، نه اون ادویه هایی که دنبالش بودن رو پیدا کردن، ولی خب به اینا رسیدن و با اینا درگیر شدن و همه این امپراتوری آزتک ها که میگیم همه این چیزا رو داشتن، ظرف 2 سال چنان مغلوب اسپانیایی ها شدن که عملاً جز اسم چیز زیادی ازشون در مکزیک امروز باقی نمونده. بعدم اسپانیایی ها همین مسیر رو ادامه میدن، میرن جلو، میرن به آمریکای جنوبی، میرن اونجا ساحل غربی رو میگیرن پایین در جستجوی طلا، میرن جلوتر. چند سال بعد سرنوشت آزتک ها برای اینکاها تکرار میشه. اونا هم باز یه شهر داشتن در ارتفاعات بالای 3000 متر در پروی امروز، شهرهای مهندسی ساز داشتن، یه تمدنی داشتن که چرخ نداشت، حیوان بارکش نداشت، ولی اصلا یه جور دیگری پیش رفته بود و کار میکرد و اینا. ولی اینا هم کم و بیش سریع عملاً از بین رفتن، مغلوب این مهاجمین تازه وارد اروپایی شدن. تمدن دیگه هم که اونجا هنوز یه بقایایی ازش مونده بود، مایاها، اونا هم همینطوری. اونا رو هم مردان جاه طلب تعلیم دیده نظامی از اسپانیا آمدن و چنان کردن با اینا که ما امروز اصلا یادمون میره که این اسپانیایی‌ها بومی اونجا نبودن، اون مردمان اونجا اسپانیایی نبودن اولش، واقعا آدمای بومی دیگری بودن، بعدن اسپانیایی آمدن. و یه سوال همیشگی برای همه کنجکاوایی که این دوره تاریخ رو میخونن اینه که چطوری شد، چرا اینطور شد، چطوری انقدر اینا موفق بودن در مسلط شدن به بومی ها. واقعا خیلی سریع گرفتن، همه اینا رو ازشون گرفتن و خیلی هم بحث هست. یه ایده جا افتاده اینه که 3 دلیل اصلی داشت این داستان: اسلحه، میکروب، فولاد. اروپاییایی که رفتن هم تفنگ و اسب و زره داشتن، یعنی هم اسلحه و فولاد داشتن که اینا نداشتن، و هم میکروب داشتن، یعنی
یه مریضیایی با خودشون بردن اونجا که اون مردمان بومی که بهش عادت نداشتن این میکروبا کارشون رو ساخت، کار خودشون رو و داماشون رو ساخت و این شد که تمدن‌ها و دولت شهرهایی که اونجا بودن واقعا ظرف مدت کوتاهی بعد از رسیدن اسپانیایی‌ها از بین رفتن. چیزی از اینا در آمریکا خیلی نموند. من خیلی داریم داستان مختصر میگیم دیگه، اینا هر کدوم خیلی قصه داره ولی داریم مروری میگیم رد میشیم، چون از اواخر قرن 15 تا حدود قرن 17 داستان اکتشافات دریایی اینجا داستان رقابت بین اسپانیا و پرتغاله. یعنی دو تا همسایه، دو تا کشوری که بغل همن، از این شبه جزیره ایبری از منطقه غرب اروپا آمدن تازوندن در دریا، خودشون رسوندن به جاهای مختلف دنیا و هر کدوم دارن یه جایی میرن جلو و البته خب یه جاهایی هم میخورن به هم و اختلاف پیدا میکنن. اختلاف رو چطوری حل کنن؟ یک کسی هست که اینا هر دو قبولش دارن، یک مرجع مشروع قدرتمندی در اروپای اون موقع هست که میگه داداشا دعوا نکنین، واسه همه هست. پاپ میاد وسط، یه خط میکشه، یه خط فرضی وسط اقیانوس اطلس میکشه، میگه این خط، این ور خط هرچی پیدا شد مال پرتغال، اون ور خط هرچی پیدا شد مال اسپانیا. اون موقعی که این خط رو کشیدن هنوز کسی از برزیل خبر نداره، برزیل بعدن پیدا میشه و چون ساحل برزیل یه تیکه گوشش میزنه این ور بیرون و اینجا اونجایی که پرتغالیا بهش رسیدن و زده این ور خط، برزیل شد مال پرتغال. البته یه استثنا بعدن اون ور دنیاست که فیلیپین شد مال اسپانیا، حالا کاری به اون نداریم. ولی اینطوری بود داستان برزیل، اینطوری بود که اون موقعی که خطو کشیدن هنوز پیدا نشده بود. بعد که رسیدن دیدن این میفته این ور خط، نتیجه این که امروز برزیلیا پرتغالی حرف میزنن در حالی که بقیه آمریکای جنوبی همه اسپانیایی حرف میزنن و اینا اسپانیایی شدن، اینا پرتغالی شدن، چون اینا هر جایی میرفتن پرچم میکوبیدن دیگه، هر جا میرفتن یه پرچم خودشونو میکوبیدن، صلیب میبردن بالا، همه این بومیا رو به زور به راه راست مسیحی هدایت میکردن، یه اسم میذاشتن برای اینجا و اینجا میشد مال خودشون. اسم آمریکا رو مثلا همینطوری گذاشتن دیگه. و چون یه خط مرزی روی کاغذ بود و چون زمین هنوز برای اروپایی‌ها کاملا شناخته شده نبود، نمیدونستن از اینجا بری جلوتر بعدش چیه، هر کشف تازه‌ای میتونست تعادل و قدرت اینها رو به هم بزنه. برای همین هر سفر دریایی یه جور عملیات استراتژیک هم بود. کجای دنیا هست که هنوز مال ما نشده، اینجا بریم چقدر طلا هست، چقدر نقره هست. این رقابت سر این که اول باشیم، زودتر برسیم، زودتر پرچم بزنیم، انحصار تجارت رو بگیریم، انحصار تجارت برده رو بگیریم، انحصار تجارت ادویه رو بگیریم، اینا رو وارد داستان تازه‌ای کرد. مخصوصا بردهداری، حالا در دوره باستان هم بردهداری بود ولی این دیگه یه بردهداری متفاوت بود، خیلی متفاوت. در دوران باستان بردهداری الان نژادی شده بود، در دوران باستان بردهداری نژادی نبود. تو جنگ مثلا یک کسی شکست می‌خورد، بعد مثلا اینو میمونن برده میشد، یا اصلا بدهی بالا می آورد، مثلا خودشو به جای بدهی برش می‌داشتن، برده میشد. بعدم ممکن بود از بردگی در بیاد شهروند بشه، بعدم ممکن بود دوباره برده بشه. هم دائمی نبود هم نژادی نبود عموما اینا. ولی اینطوری نبود داستانشون. اینا وقتی میرفتن اکتشاف سرزمین‌های جدید پیدا می‌کردن، اونجا آدم می‌خواستن که کار کنه. مثلا رفته بودن توی همین آمریکای مرکزی و بعدن آمریکای جنوبی، خب طلا نقره که نبود، پیدا نکردن. اول شروع کردن به کشاورزی، مثلا می‌خواستن تنباکو بکارن، می‌خواستن نیشکر بکارن، می‌خواستن چیزایی که نیروی کار زیاد می‌خواد و نیروی کاری هم نیست، مردم مردن، خیلی کم شدن. از کجا آدم بیاریم؟ از جاهای دیگه‌ای که میریم میگیریم و آدم توش زیاده. مثل کجا؟ مثل آفریقا که مردمش هم به این شرایط آب و هوایی احتمالاً عادت دارن، اگه ندارن هم عادت میکنن، نکردن هم میمیرن، یکی دیگر میاریم عادت میکنه. شروع کردن از آفریقا آدم بردن اونجا که مجانی براشون کار کنه. بردهداری کم کم اینطوری شد یک صنعت بین المللی نژاد محوری. چند صد هزار نفر رو بردن در شرایط بسیار سخت از آفریقا به آمریکا و آمریکای جنوبی دیگه، در شرایطی که آزادیشون هم غیر ممکن بود تقریبا. نسل‌های بعدیشون هم دیگه برده بودن و برده موندن تا مدت‌ها. بردهداری مدرن سیستماتیک اینطوری شروع شد. یک
بخشی از این مثلث تجارت اروپا، آفریقا، آمریکا تجارت برده بود و اینطوری اسپانیایی‌ها آمریکا رو مستعمره کردن. امپراتوری بزرگی درست کردن که تا جنگ‌های استقلال خیلیاش دستشون موند و دیگه بعد به طلا هم رسیدن. چند قرنی سود تجارت و طلا و نقره مستعمرات امپراتوری هابسبورگ‌ها رو در اسپانیا تأمین می‌کرد و چاق می‌کرد. البته پرتغالی‌ها هم با برزیل همین کارو کردن. پرتغالی‌ها هم حالا بعضیا میگن مسیرشون اشتباهی رسید به برزیل، می‌خواستن مثلا برن جنوب، می‌خواستن از یه منطقه دریایی خیلی پرخطری دور بشه، کاپیتان مثلا رفت اینوری بعد یهو رسید به برزیل. بعضیا میگن نه عمدی بود، ولی به هر حال رسید اونجا. بعد دیدن که خب این یه جای جدیدی و اینور خط و اینا، بعد مثل مکزیک نیست که توش امپراتوری‌های ثروتمند و تمدن و اینا وجود داشته باشه. یه سری قبایل پراکنده اینجا هستن. چیز خیلی قابل تجارتی هم نداره، یعنی حتی ستلمنتی درست نمی‌کنن، نمیشینن اونجا پرتغالیا وقتی میاد، تا وقتی که بعدن حس میکنن اگه نکنن رقبای اروپایی دیگه شون ممکنه بیان اینجا و صنعت شکر رو راه میندازه و قرنهای بعدم برزیل میشه از منابع اصلی تأمین طلا. یکی از بزرگترین مقصدهای برده‌های آفریقایی صنعت شکر و بعداً صنعت قهوه اصلا همینطوری در برزیل درست میشه. هنوزم بعد 500 سال یادگاری اون دوره در جامعه برزیل، در فرهنگ برزیل، در دموگرافی برزیل، در دینامیک نژادی برزیلیا، در همه چیشون هست. توی برزیل حالا بیشتریا کاتولیکن مثل پرتغال، ولی از این دین و آیین‌های بومی آفریقا هنوز اونجا هست. موزیک و غذاشون رو نگاه میکنی یک ترکیبی از رد پاهای آفریقا، فرهنگ‌های آفریقایی جاهایش هست. نمیخوام زیاد توی این داستانا برم، میخوام بمونم توی داستان عصر اکتشاف، چون این ویدیو میخواد مروری به اون باشه. تا اینجا دیدیم اسپانیا وقتی قدرت داخلیش تثبیت شد، وقتی مسلمونا رو شکست داد و بیرون کرد، اون موقع تونست شروع کنه پروژکت کردن قدرت خودش فرای مرزهای خودش. یعنی عصر اکتشافی که با فتح قسطنطنیه به دست مسلمان‌ها شروع شده بود، انگیزش برای پرتغالیا درست شده بود، این طرف هم شاید دومین اتفاق مهم شکست خوردن مسلمان‌ها بود در اندلس که جرقه مرحله دوم زد. شروع اکتشافات آمریکا، بیشتر آمریکای مرکزی و جنوبی و بعدم بخشی از شمالی به اسپانیا رسید، از جمله معادن طلا و نیروی کار مجانی که به زور طلا رو براشون استخراج کنن. و برزیل هم حالا در اون طرف بخشایی از ساحل آفریقا و هند و آسیای جنوب شرقی و البته سر این گلوگاه‌های مهم رو میبره برای خودش، از جمله از همون سیوتا، جبل الطارق، تا دماغه امید نیک، تا تنگه هرمز، تا مالاکا. همه اینا رو پرتغال داره میگیره، ولی مدلشون با هم فرق میکنه. مدل اسپانیا مستعمره داریه، پرتغال بیشتر جاها مشغول تجارت و پستای تجاری گذاشتن و مبادله کردن با این جاهایی که بهشون میرسن. و خیلی جاهایی که بهشون میرسن سیستم‌های تجاری پیشرفته دارن، بازارهای پر رونق دارن، مثلا توی هند، توی آسیا. فقط نکتهشون اینه که پرتغالیا تازه بهش رسیدن. شروع میکنن با همون سیستم موجود تجارت کردن. اسپانیایی‌ها نه، میرسن به سرزمین‌های جدید، به جای تجارت، حالا یا امکانش نیست یا زمینه‌های دیگه است، شروع میکنن به استعمار کردن و استخراج ثروت از اینها. این داستان پرتغال و اسپانیا و شباهت‌ها و تفاوت‌ها. پرده دومو ببندیم، بریم سراغ پرده سوم. حالا از شبه جزیره ایبری بیایم بیرون، بقیه بازیگرا وارد میشن. پرده سوم انگلیسه. انگلیسی که از همینجا شروع میکنه و بعدن میشه امپراتوری بریتانیا و حاکم بر تقریبا همه آبهای دنیا در قرن 19. شروعش ولی از همین قرن 16. از دهه‌های 1570 قرن 16 کم کم بقیه اروپای غربی هم متوجه میشن که این پرتغالیا و اسپانیایی اینا خوب جاهایی رو گرفتن و از اونجا کم کم اول انگلیس بعد فرانسه وارد این داستان
جهانگشایی‌های دریایی میشن. هدف همچنان همونیه که پرتغالیا و اسپانیا دنبالش رفته بودن، راهی پیدا کنیم به آسیا. هنوز اون موقع مثلا اواخر سالهای 1500 هدف این نیست که بریم آمریکا اونجا یه حرکتی بکنیم. هدف همچنان اینه که برسیم به چین و برسیم به هند، بریم به این امپراتوری های بزرگ و آباد برسیم. هندی که میگیم هند گورکانیه، هم ثروتمنده، هم از نظر فرهنگی و هنری و اینا خیلی بالاست. همین که اون موقع هند و چین کارخونه دنیا هم هستن. حالا تولید به مفهوم مدرنش وجود نداره، ولی همون ابریشم و پارچه و چینیجات و ادویه و فلزات زینتی و اینایی که هست بیشترش داره در هند و چین تولید میشه. اینه که انگلیسی ها هم شروع میکنن. چطوری شروع میکنن؟ با دزدی شروع میکنن. اولش با دزدی دریایی میرن همین اسپانیایی‌ها رو خفتشون میکنن وسط دریا. بعد به خیلی جالبه، به اونایی که میرفتن کارو اینطوری شروع کردن به همونا لقب سر میدن. همونا میشن آدمای خیلی با شخصیت. ویکی‌پدیاشو نگاه میکنه میگه عجب چه آقای با شخصیتی. سر فرانسیس دریک، کاشف بزرگ، دریاسالار، تاریخ ساز که از ملکه الیزابت لقب سر دریافت کرد، عضو برجسته پارلمان شد. همین آدمو از اسپانیایی بپرسی که ایشون کی بود، میگه الدراکو رو میگی؟ این راهزن بود. اصلا کارش این بود که بیاد کشتی‌های پر از طلا و نقره اسپانیایی رو وسط دریا خفت کنه، اینا رو خالی کنه ببره. واسه همین کارا بهش مدال افتخار دادن انگلیسی‌ها. مثل همه جای تاریخ می‌بینیم قهرمان یکی جانی دیگریه یا راهزن دیگریه. انگلیسی‌ها اینطوری شروع می‌کنن، اول با غارت کشتی‌های اسپانیایی، بعد کم کم با این هدف که خب خودمون بریم اونجا مستقر شیم، سر همون راهی که میخواستن برن آسیا. از چه مسیری؟ ولی پرتغالیا گفتیم از پایین آفریقا رفته بودن سمت آسیا اینوری. کریستوف کلمب از این ور رفته بود، صاف رفته بود. انگلیسی‌ها و دنبالشون هم فرانسوی‌ها، اینا تصمیم میگیرن برن از شمال راهی پیدا کنن، از گذرگاه شمال غربی راهی پیدا کنن، برن از اینجا از شمال آمریکا برسن به آسیا. فکر میکردن شاید از در شمال بین یخها یه راهی باشه که بتونه اروپا رو برسونه به چین. و همونطوری که پرتغالی ها تو اون مسیرشون به هند به آفریقا رسیدن، همونطوری که اسپانیایی ها تو مسیرشون به هند به مکزیک و بعدن آمریکای جنوبی رسیدن، انگلیسی ها هم درسته که به هدف نرسیدن، گذرگاه شمال غربی رو باز نکردن، ولی از مسیر خوب لذت بردن. فکر میکردن از این گذرگاه شمال غربی میتونن برن به چین، ولی به جاش آمریکا رو پیدا کردن و چون راهی به شرق پیدا نشد تصمیم گرفتن همینجا بمونن. از 1584 هی تلاش کردن که بتونن در آمریکای شمالی مستقر بشن، مستعمره درست کنن. هی یه کشتی میفرستادن، آدم پیاده میکرد، میگفتن برین اینجا بومیا رو کارشون رو بسازین، یه چیزی واسه خودتون درست کنین تا ما بریم بیایم. کشتی میرفت، سال بعد برمیگشت ببینه مثلا از این آدمایی که پیاده کرده اینا چیکار تونستن بکنن. میدید از این 100 نفر هیچ کی زنده نمونده، همشون از پا در اومدن. دوباره آدمای تازه‌ای رو پیاده میکرد، دوباره میرفت، سال بعد میومد، 3 بار 4 بار نگرفت تا اینکه بالاخره در 1607 برای اولین باری که از این کشتی‌ها وقتی برگشتید اینا تونستن اینجا جاگیر پاگیر بشن و این شد شروع استعمار آمریکای شمالی به دست انگلیس. چون داستان اینو قبلا تو داستان استقلال آمریکا یه مقدار تعریف کردیم و بعداً هم در داستان امپراتوری بریتانیا تعریف خواهیم کرد، همینجا پارکش میکنیم، خیلی توی این نمیریم. میریم سراغ پرده 4 و داستان فرانسوی ها که بتونیم مرورمون رو یه خورده کامل تر داشته باشیم. فرانسوی هم یه خورده قصهشون شبیه انگلیسه، ولی باز با تفاوتایی. فرانسه چطوری وارد میشه؟ فرانسه دیر وارد میشه. فرانسه تا مدت‌ها درگیر خودشه، حالا هم مثل انگلیس اون جنگ‌های 100 ساله رو داره و عواقبش رو، هم در جنگ‌های داخلی خودش. داستان فرانسه رو یه بار تعریف کردیم، جنگ‌های مذهبی بین کاتولیک‌ها و پروتستان‌ها واقعاً مشغول کرده بود کشور رو، خیلی دیر وارد این رقابت دریایی شد. ولی وقتی ثباتی پیدا کردن،
اونا هم شروع کردن کشتی ساختن، شروع کردن نقشه کشیدن و راه افتادن. مسیری که فرانسوی‌ها انتخاب کردن شبیه انگلیس بود. اونا هم دنبال همون رویای قدیمی راه شمال بودن، گذرگاه شمال غربی، راه آبی از شمال آمریکا، یا دقیق‌تر از کانادا. فکر می‌کردن از بین یخ‌ها بتونیم بریم از اروپا به چین برسیم. انگلیسی‌ها از شرق آمریکا رفتن، فرانسوی‌ها از شرق کانادا رفتن. اسم این بخش از دنیای جدید رو هم گذاشتن فرانسه نو. فکر میکردن از دل این رودخونه ها و دریاچه ها و جنگل ها و اینا میرسن به یه اقیانوس دیگه، از اونجا مستقیم میرن آسیا. رفتن ولی مسیر آسیا پیدا نشد. رویای رسیدن به شرق شکست خورد، همونطور که رویای انگلیسی ها شکست خورده بود و اینا هم تصمیم گرفتن اونجا بمونن. پرچم زدن، اسمشو گذاشتن کانادا. بعد اومدن شهر ساختن، کبک درست کردن، شد مرکز فرانسه در آمریکای شمالی. ولی یه مقدار رابطه‌شون با بومی‌ها متفاوت بود. رابطه‌شون با بومی‌ها بر پایه تجارت بود. اینم یه خورده تو ویدیوهای تاریخ آمریکا دربارش صحبت کردیم. تجارت می‌کردن با بومی‌ها، مخصوصاً تجارت خز. خز مثل طلا بود اون موقع، مخصوصاً در هوای سرد اروپا. کت و کلاه و لباس اشرافی با پوست سمور و پوست روباه و اینا درست کردن خیلی روال بود. کانادا هم پر بود از اون چیزا. فرانسوی‌ها متفاوت هم بودن واقعا، هم وارد شدنشون متفاوت بود، هم مستعمره سازیشون متفاوت بود. از رودخونه اومدن تو، از رودخونه سن لورن وارد جنگل شدن و از این دریاچه های بزرگ رسیدن اومدن پایین تا میسیسیپی. از اینجا ادامه دادن تا خلیج مکزیک، یک خط عمودی شمال تا جنوب قاره رو رفتن. استعمار رودخانه‌ای با یه سری ایستگاه‌های بازرگانی. شهر درست نکردن، داد و ستد کردن، مزرعه درست نکردن، تجارت کردن. استعمارشون از خشکی رد نشد، از دل آب رد شد. همه اینا متفاوتش میکنه مثلا با مدل انگلیسی‌ها. حتی وقتی مستقر شدن فرانسوی‌ها شهر درست نکردن، نه خیلی شهر درست کردن، نه مزرعه های بزرگ پلانتیشن رو از اینا درست کردن، از این کارا نکردن. بعد یعنی حالا زمستون های طولانی و زمین های یخزده و اینا خیلی اجازه کشاورزی گسترده هم نمیداد تو این جاهایی که اینا بودن. رفتن به سمت معامله کردن با بومی ها، میرفتن تو دل جنگل، راهنما میگرفتن، مترجم میگرفتن، اینا میرفتن دنبال این که پوست حیوانات بگیرن. مثلا معدنی که دنبالش بودن پوست حیوانات بود. بیل و کلنگ و اینا هم نمیخواست، لازم بود فقط بتونی با بومیا حرف بزنی و با اینا اعتماد جلب کنی بین اینا و تجارت کنی و با همین تجارت ساده یک استعمار نرمی هم درست کردن. خیلی نه مثل پرتغالیا شمشیر زدن، نه مثل اسپانیایی‌ها توپ و تفنگ داشتن. تجارت کردن با مذهب و آموزش و مبادله کالا و البته گسترش مذهب کاتولیک. اینا هم کاتولیک ببرن قبایل بومی رو چیز کنن، مسیحی کنن، سبک زندگیشون رو عوض کنن، زبونشون رو عوض کنن و اینا، ولی بدون جنگ ریز ریز فرهنگ بومی رو اینا هم از بین بردن. بعد پوست رو میگرفتن، پوست سمور، پوست روباه، پوست خرس، اینا به جاش بهشون مثلا چاقو میدادن، تبر میدادن، پارچه میدادن، جنسایی که از دنیای خودشون می آوردن و برای اینا هم کاربردی بود و ساده بود و البته تازه هم بود و کم کم هم به اینا وابسته می شدن. نکته‌ای که در فرانسه برای من جالبه تفاوتش با انگلیسی هاست. انگلیسی ها وارد تجارت پوست و اینا نشدن، اصلا انگیزه هاشون فرق داشت، موقعیت جغرافیایشون هم فرق داشت. انگلیسی ها در جنوب تر بودن، خاک حاصل خیزتر، زمستون کوتاه‌تر، هدف متفاوت‌تر، رفتن دنبال مهاجرت و زمین و کشاورزی و اینا، نه فقط دنبال تجارت و دنبال مستعمره دائم ساختن رفتن، نه اینکه یک ایستگاهی برای مبادله و تجارت و اینا بسازن. اونا هم وارد تجارت خاص شدن ولی هم دیرتر، همین که خیلی کوچکتر از فرانسوی‌ها، بیشتر مالکیت، زمین و بعدم محصولات تولید انبوه مثل توتون. ولی در هدف اولیه‌شون که مثل انگلیسی‌ها این بود که برن از گذرگاه شمال غربی برسونن خودشون رو به آسیا،
فرانسوی ها هم ناکام موندن. منتها نتیجه کار اینا این شد که به همونطوری که قبلا دیدیم در قرنهای بعدی آمریکای شمالی شد محل نزاع انگلیس و فرانسه و البته اسپانیا. بعد کم کم اسپانیا کنار رفت، بعد کم کم فرانسه و بومیا و انگلیسی ها همه جا رو کم کم گرفتن. بریم سراغ پرده ششم. پرده ششم درباره هلند حرف بزنیم. هلند جنسش با اینا مقداری فرق میکرد. از جنس فاتحان و فتوحات و اینا نبود کارش، واقعا تجاری بود. تا قرن 17 پرتغال و اسپانیا خب دنیا رو تقسیم کردن بین خودشون، انگلیس و فرانسه افتادن دنبال رد اینا. یک کشور کوچیک تازه نفسی بعدش وارد بازی شد به نام هلند که اون موقع نه پادشاهی بود، نه امپراتوری بود، نه حتی خیلی کامل مستقل بود، ولی یه چیزی داشت که بقیه نداشتن و اونم بازار آزاد بود. بعدن این مدل هلند و سرمایه گذاری تجاری و شرکت‌های خصوصی و ایناش الگو شد، برای انگلیسی‌ها الگو شد، برای آمریکایی‌ها الگو شد، ولی اولش فقط هلند بود که اینو داشت و مهمتر از این شاید دشمنی با اسپانیا داشت، چون اسپانیا اون موقع هلند رو اشغال کرده بود و هلندی‌ها دنبال یه راهی بودن که مستقل از پرتغال و اسپانیا خودشون رو برسونن به شرق. منتها دیگه چطوری از کجا برسونن؟ دیگه همه راه‌ها بسته است که جنوب و غرب و شرق و اینا همه رو بقیه گرفتن، اونورم شمال هم که گفتیم که اینا رفتن. هلندیا گفتن ما میریم از بالا میریم. منتها از کدوم بالا میریم؟ میریم از این ور میریم. ما میریم این نروژ رو میگیریم، ساحلش رو میریم بالا، میریم روسیه رو دور میزنیم از دریای یخی، از این راهی که الان بهش میگن Northern Sea Route، از اینجا میرسیم به آسیا، گذرگاه شمال شرقی. میریم اینجا میرسیم به چین و اونجا میریم پایین میریم هند. این شد شروع چند سفر خطرناک و عجیب که الان بهش میگن سفرهای برنت، به خاطر اینکه اسم اون دریای اون بالا دریای برنته. برنت اسم اون آقا هست که میخواست از اونجا بره آسیا و نتونست. در سومین تلاشش دیگه کشتی اون وسط یخ زد، اینم موند و 17 نفر بودن زمستون و اون بالا موندن توی کلبه‌ای که با چوبای کشتی سرهم کرده بودن. بعدم از 17 تا بودن 5 تاشون مردن، خود این برنت هم مرد، بقیهشون سال بعد برگشتن پایین. خیلی ماجرای عجیبیه. یکیشون خاطرات سفر رو نوشته. سفر اینا هم سفر ناموفقی بود طبعا، اینا هم از اینجا به اونجا نرسیدن، ولی بی دستاورد نبود. از جمله این که اینا نقشه کشیدن، مشاهدات و تجربه های اون سفر رو نوشتن و اینا منتشر شد و خیلی تأثیر گذاشت روی دریانوردی قطبی. یعنی اینا هم از اونجا به چین نرسیدن، ولی مثلا اصلا نروژ از این سفرها بود که شناسایی شد و نقشه براش در اومد و اینها. بعدم هلندی‌ها دیدن اینطوری نشد، تصمیم گرفتن از همون راه پرتغال وارد بشن، ولی با زور بیشتری، با یک ابتکار تازه‌ای، یک شرکت جدیدی درست کردن، یعنی یک ابداع جدیدی، شرکت درست کردن. کمپانی هند شرقی هلند رو درست کردن، ایست ایندیا کمپانی رو اول اینا درست کردن و بعد شروع کردن گشتی گرفتن و درگیر شدن با پرتغالی ها برای دسترسی به هند، برای گرفتن اندونزی و جنوب شرق آسیا. تو این کار موفق بودن. داستان استعمار هلند در جنوب شرقی آسیا از اینجا شروع میشه. الگوی کمپانی هند شرقی هلند رو هم بعدن انگلیسی ها استفاده میکنن. کمپانی هند شرقی بریتانیا رو باهاش شروع میکنن که دیگه اونو براش یک ویدیوی کامل و مفصل درست کردیم. پرده ششم هم هلند. دونه دونه این کشورها رو هر کدومو یک مقدار، بعضی رو یه خورده مفصل تر، بعضی رو یه خورده خلاصه تر گفتیم. بریم سراغ پرده هفتم، بستن پرونده و حرف زدن درباره اون رازی که اول ویدیو گفتم، چون این راز باقی میمونه دیگه. ما دیدیم در طول حدود این 2 قرن از وقتی که عثمانی جای بیزانس رو گرفت، مسیر زمینی تجارت با شرق بسته شد به روی اروپای غربی ها. اینا زدن به دریا، زدن که راهی پیدا کنن برسونتشون به آسیا.
از پرتغال و بعد رقیبش اسپانیای تازه متحد شده، انگلیس و فرانسه تازه از جنگ فارغ شده، بعدتر هلند، همه رفتن. از اینا اون پرتغال و اسپانیا که اولی بودن و خیلی موفق بودن، خیلی هم ثروتمند شدن، بعدن همون ثروت بلای جونشون شد. نمیدونستن با این ثروت چه باید بکنن، تجربه‌ای هم وجود نداشت و چند قرن بعد دیگه هیچ کدوم اینا قدرت بزرگی حساب نمی شدن. هم پرتغال به طریقی ضعیف شد، هم بعداً اسپانیا. هلند عصر طلایی خودشو داشت با تجارت و حسابداری و توپ و کشتی و نقشه و اینا، و از دلش گفتم الگویی در آمد به اسم کمپانی هند شرقی. بعد انگلیسی‌ها با نسخه خودشون از کمپانی هند شرقی رفتن هند رو گرفتن، اونجا ارتش ساختن، اونجا مالیات بستن بهش و اصلا انقدری چیز کردن که نهایتاً اینو تحویلش دادن به انگلستان، شد مستعمره انگلستان. از اولش گفتم یه تصویر عجیبیه دیگه. شما ببین یک شرکتی در لندن میاد کنترل پیدا میکنه روی کشوری این طرف دنیا به این عظمت مثل هند. خیلی داستان عجیبیه، واقعا پیشنهاد میکنم اون ویدیو رو ببینید. ما تمرکزمون رو گذاشتیم رو خود داستان عصر اکتشاف اصطلاحاً که دیدیم الان چه اسم غلط اندازی، اسم غلطی نیست ولی اسم غلط اندازیه. عصر کشورگشایی دریاییه که البته در خلالش خیلی چیزا رو اروپایی‌ها برای اولین بار دیدن، برای همین برای اونها اکتشاف حساب می شده. دیدیم ولی که سقوط بیزانس فقط یه تغییر حکومت نبود. اینکه بیزانس افتاد یک زلزله عظیم ژئوپلیتیکی بود، یک میگن بهش کانستیتیوتیو ایونت بود، یک رخداد برسازنده بود. از این اتفاقایی که یه ساختار جدید میسازن، یه چیز تازه یه بنیان تازه میذارن. جنگاوران همراه اون آقای عثمان وقتی شمشیر میزدن، این بیلوکا رو میگرفتن میومدن جلو، فکر نمیکردن فتوحاتشون باعث بشه این طرف دنیا یه قاره جدید پیدا بشه، چند قرن بعد اونجایی که بشه ابرقدرت دنیا. ولی تاریخ اینطوریه. تاریخ پر از اتفاقاتیه که تبعات ناخواسته اتفاقات دیگه هستن، unintended consequences هستن. راه ابریشم کار نمیکنه. عثمانی اون وسط، بیزانس ریخته پایین، چین به هم ریخته، ایران سر جاش نیست، آسیای میانه ناامنه. این فشار میاره، نیاز ایجاد میکنه و اون نیاز رو اروپای غربی اینطوری جواب میده که همه این گرفتاری‌ها رو دور بزنه، خودش رو از یه جای دیگه برسونه به شرق. و از همین سفرها بعضیاش میرسه به شرق، بعضیا نمیرسه، ولی از همین سفرها آفریقا کشف میشه، آفریقا شناسایی میشه، سواحل غربی و بعد شرقی آفریقا شناسایی میشه. از همین سفرها برای خیلی جاهای آسیا نقشه در میاد، آمریکا پیدا میشه، برای نروژ در شمال اروپا نقشه در میاد، شناسایی میشه. تجارت جهانی از اینجا خیلی بزرگ میشه، بزرگتر میشه، مرکز تجارت دریایی منتقل میشه به غرب اروپا، به آتلانتیک. پیشگامان عصر اکتشاف میشن قدرت‌های استعماری و اون جلو بودنشون جلوتر هم میبردشون. سوال ولی گفتم زیاد میشه کرد و یه سوال بزرگ، شاید بزرگترین سوال شاید، اینه که چرا این غرب اروپا بود که اینجا پیش قدم شد؟ چرا اینا بودن که نقشه ها رو کشیدن، کشتی ها رو ساختن، راه افتادن سمت دنیا؟ چرا چین مینگ نبود که هم ناوگان عظیم داشت، هم ژنگ he رو داشت؟ چرا عثمانی نه؟ چرا ایران صفوی نه؟ چرا هند گورکانی نه؟ چرا ژاپن نه؟ اینا کنجکاویایی که ما درباره بعضیاش قبلا صحبت کردیم. ژاپن رو مثلا گفتیم که توی این قرنها اصلا درا رو بسته. درست همین موقعی که اینا شروع کردن برن از لای خرسای قطبی خودشونو برسونن اونور دنیا، ژاپن میگفت نه کسی بره نه کسی بیاد، ما درا رو بستیم، خودمون با خودمون خوبی. درباره ژاپن صحبت کردیم، درباره بقیه‌شون هم صحبت کردیم و میکنیم. ولی وقتی میگیم چرا چین نه، خب یه داستانی رو بهش فکر کنیم. میگن زمانی ناوگان دریایی چین از هر ناوگانی در دنیا بزرگتر بود. کشتیاش چند برابر کشتی‌های اروپایی‌ها بودن و فرماندهشون دریا سالاری بود به نام آقای ژنگ he. امپراتوری چین، امپراتوری مینگ چین، دریا سالار ژنگ he مسلمون بود. حدود سالهای 1405 تا 433
7 سفر بزرگ دریایی میگن رفت. چند دهه هنوز مونده به اکتشافات بزرگ اروپایی ها. ایشون از چین اومد رفت ویتنام، رفت هند، رفت خلیج فارس، حتی رسید به سواحل شرقی آفریقا، رفت مونباسا با هزاران ملوان، با صدها کشتی‌هایی که میگن بعضیش تا 120 متر بود. داستان جالبی هم داره. اسم این آقا، اسم اصلی خودش انگار ما بوده یا شاید مسعود، ماهه. جد بزرگش حاجی شمس الدین عمر ایرانی بوده. در زمان مغولان چین در دستگاه سمتی داشته، حکومت یوان ها. بعد پدر بزرگشینا، اینا اهل سفر بودن. پدر بزرگشینا اون موقع مکه می اومدن، گفتم حاجی میگفتن بهش. مکه می اومدن، اینا دریا نوردی و سفر و اینا توی خانوادهشون روال بوده. و حتی هستن کسایی که میگن داستان سندباد بحری بر اساس داستان ایشونه. سندبادی که توی 1001 شب بعدن اومده که 7 سفر رفت و چه کرد، میگن در واقع ایشون بوده، آقای ما سیمبا با اسم چینی ژنگ he، که در دریا سالار چین عصر امپراتوری مینگ بوده که چند دهه قبل از پرتغالیا اکتشافات دریایی رو شروع کرده بود. ولی بعد چین ترمزو کشید. امپراتور چین آمد گفتش که نمی کنیم. ما بازنشسته کرد، دریا سالارا رو بازنشسته کرد، ناوگان چین رو هم بازنشسته کردن. گفتن ما پروژه بیرون رفتنمون دیگه تعطیل شد، بستیم درشو، لازم نیست بدونیم اون بیرون چه خبره. گفت بزرگی ما در نقشه کشیدن نیست، بزرگی ما در حفظ نظم درونی مونه. میشه چند جور به این نگاه کرد. میتونی نگاه کنی که نگاهش فرق میکرده، میخواسته مثلا انزواگرا بوده به قول امروز. میتونی هم نگاه کنی که اولویتش شاید فرق میکرده. شاید میدیده که، شاید به درستی میدیده که نظم درونی چین در شرایطی نیست که توان این جاه طلبی های فرامرزی رو داشته باشه. برای این ناوگانو خوابونده، برای این دفترهای سفر رو سوزونده و برای اینه که چین برای قرنها از دریا کنار کشیده. چین دیگه قدرت دریایی نشد تا قرن 21. الان چین داره قدرت دریایی میشه دوباره. ولی اون موقع، همون موقعی که اروپای غربی افتاد دور دنیا، چین رفت توی چرتی که 300 سال طول کشید. ولی این خیلی جالبه، چون شاید از این حکمتی میاد این تصمیم امپراتور چین. چون دیدیم که اسپانیا وقتی شروع کرد بیرون رفتن که داخلش منسجم شد. پرتغال منسجم بود که رفت بیرون. فرانسه و انگلیس وقتی جنگشون یا جنگ‌های داخلیشون فروکش کرد، اراده بیرون کردنشون اجرایی شد. ولی چین اون موقع رفت و 300 سال خوابید و خواب بود تا وقتی که انگلیسی‌ها با کشتی‌های توپدارشون رسیدن، گفتن باید درا رو باز کنیم، با ما معامله کنیم. معامله نکردن، شد جنگ‌های تریاک. چین رو وارد قرنی از تحقیر کردن در قرن 19 تا جایی که دیگه یک مائو لازم بود که با همه اون داستان‌ها و هزینه‌ها و فاجعه‌هاش بیاد تا چین دوباره بعداً سر بلند کنه. این خیلی نکته مهمیه برای من که همونطور که در پرتغال و اسپانیا و حتی فرانسه دیدیم، اکتشاف و در نگاه‌های بزرگتر این پاور پروجکشن، اعمال قدرت فرای مرزها، مال وقتیه که شما درون مرزها ثبات رو داشته باشی، از نظم درونی خیالت راحت باشه. و در چین اون موقع اینطوری نبود. داستان چین رو قبلا گفتیم، داستان ژاپن هم گفتیم، بقیه رو هم گفتیم، هم بازم میگیم. تو این ویدیو بگید که چی براتون جالب بود، کدومو دوست دارید بیشتر دربارش بدونیم، ما هم بهش فکر میکنیم، بازم درباره این موضوع صحبت میکنیم. دمتون گرم.